کشری خون امی تاغا با انگلیسی چی میشه؟ انکل. اماکی چی؟ اماکی هم انکل میشه. اما چی؟ aunt. خلا aunt. امی انگلیسی شما کو دنمی گلوی ما اومدگیه چی خیلی که نمیدارم بفهمیم اماکی را ای تاغا چی خیلی فرق کنیم بر گوش که بچه مسافر وقتی طرف پدریت میگوی مثال اماکیت باشه یا اینکه امت باشد در این حالت paternal استفاده میبریم. paternal این میشود طرف پدری، یعنی paternal uncle اماکیت در نظر داره، یکی paternal aunt امت در نظر داره. طرف مادری را میگن maternal. این maternal طرف مادری را میگن، یعنی که شما میگن خاله میگن maternal aunt، یعنی که maternal uncle طاقت در نظر داره. تمام. بعد که خیلی بگیم که اگر که مرا تاغم قطعی اماکیم اومده استان. شما جمله هم یکمه ترجمه کنیم.